छोड़ो खुदाई सारी सारा जहां छोड़ूं छोड़ूं न दामन मैं तेरा चुन लूं मैं ख्वाब सारे राहों से तेरी जाना तुझसे नसीबा है जुड़ा कैसे मैं कहूँ मोरे पिया तू ही मेरे जीने की वजह आंखों की खता इस दिल की दुआ है रब की अता तू इश्क मेरा हारा दिल सजना वे हारा दिल सजना वे हारा दिल सजना वे روحام सजना वे میدونم که تو خیلی وقت تو کافی شاپ منتظر من نشستی تا بیام، ولی من اینو هم میدونم که از امروز به بعد دیگه هیچ وقت منتظرم نمیمونی. من میدونم که از امروز به بعد نه تنها از زندگیت بلکه از قلبتم بیرون میرم. ولی اگه این کارو نکنم نه انتظار تو تموم میشه و نه امید من. اگه تو منو با سمی قبول میکنی پس قبوله. 24 ساعت وقت داری. اگه جوابت مثبت باشه فردا همو میبینیم. الو، ببینم همه چی خوبه؟ چرا گوشی مومن خاموشه؟ اینو بگو ببینم عابده اومده یا نه؟ من خیلی وقت دارم بهتون زنگ میزنم و شمارتون مشغوله. آقا ابرار میخواین همینجوری تمام حرفاتون رو از پشت تلفن بزنین؟ تصمیم ندارین خونه بیاین؟ کی خونه میایین؟ خونه بیام چی کار کنم؟ والا من که قرار امشب بی‌آبرو بشم. از همین الان دارم حسش میکنم. مردم اینو میگن که دخترش فرار کرده. گوشی رو بدین با مومنه حرف بزنم. چطوری میخواین با مومنه حرف بزنین؟ از وقتی شما رفتین اونم خودشو تو اتاق حبس کرده و نشسته. حالا درسته من بخوام برم در اتاقشو بزنم؟ آره درسته. شما برین در اتاقشو بزنین و بهش بگین که من تماس گرفتم. باشه صبر کنین. بیا. بابات زنگ زده. بله بابا، سلام علیکم. علیک السلام. گوشی چرا خاموشه؟ راستش از دستم افتاد و شکست. تو گوشیت خاموشه، اون یکی هم گوشیشو جواب نمیده. عابده رسیده یا نه؟ آخه شما دوتا چی میخواین؟ تو اونجا خودتو حبس کردی، اون یکی هم میخواد آبروی منو ببره. مؤمنه، یه جوری با من رفتار میکنین که انگار من ظالمترین پدر این دنیام و دشمن خوشحال کردن بچهای خودم هستم. آخه
تاوان اشتباهاتم باید تموم بشن، مگه نه؟ اینجوری شما هر روز زندگی رو برام مثل جهنم میکنین. بابا لطفاً از این جور حرفا نزنین. من به کالجش زنگ زدم، اونا گفتن که رفته سفر و تمام کلاسشون هم رفتن. عابده نه بچه است و نه اینکه از خونه فرار کرده. یعنی اون نمیتونست یه خبر بده؟ خب حالا فرض کنیم باباش براش مرده، حداقل میتونست به تو خبر بده که کجا رسیده. آخ، اون اصلاً به فکر کسی نیست. اما من پدرشم، من که باید به فکرش باشم، مگه نه؟ بابا ممکنه با هم تماس گرفته باشه، اما من گوشیم شکسته. شما که اخلاق عابده رو میدونین. اذیت کردن ما براش عادت شده. خودش اونجا لذت میبره، برگردم 100 تا بهونه میاره. لطفاً نگران نباشین. اگه احیانا بهت زنگ زد، بهش بگو که تو با این رفتارات پدر پیر تو با دستای خودت دفن کردی. وقتی خونه برگشتی دیگه هیچ وقت قرار نیست بابا تو ببینی. خدا نکنه بابا. این حرفا چیه که به زبون میاری؟ بابا شما صبحونه نخوردین، برای همین امروز قند خونتون پایین افتاده. آره همه تقصیر از منه. سمی چی کار میکنه؟ بچه از بس منتظرتون بود خوابش برد. میدونین امروز اولین دندونش در اومده. به بهانه همین خوشحالی منم امروز برای شما غذای مورد علاقتون رو درست کردم. زنده باشی، خوش باشی. راستی بابا موقع برگشتن برای سمیم شیر بیارین. شیر خشکش تموم شده. آره فهیمم صبح که داشتم میومدم سر کار بهم یه لیست داد. نمیدونم داروی چیه. به هر حال من میارم. راستی من نون گرم از نونوایی میگیرم. نیازی نیست تو نون درست کنی، باشه؟ باشه بابا. دارم میرم سالاد درست کنم. زود بیاینا. باشه دخترم. خداحافظ. خداحافظ. میخوام یه چیزی بگم اگه بدتون نمیاد. دلیلی نمیبینم خودمو تو این خونه از کسی پنهون کنم، چون هم تموم کارهای خونه رو میکنم و هم از سمی مراقبت میکنم. برای همین به نفعتونه که به بابا خبرهای دروغ و اشتباه ندین. من نفهمیدم چی میخوایی بگی؟ ببینین خیلی ساده است. چون من فکر میکنم شما تو این خونه مهمونین، برای همین ازتون توقع زیادی ندارم. من خودم کارای این خونه رو میکنم و این براتون لطف نیست. اما لطفاً بهترین کار اینه که بین ما و بابامون هیچ سوء تفاهمی ایجاد نکنیم. ببین دختر، چیزی که ما شنیدیم اینه که دخترها مهمون خونن و یه روزی میرن، ولی من اینطور فکر میکنم که تو برنامه ریزی کرده که تمام عمرتو توی خونه بمونی. برای همین حرفا رو میزنی. این مسئله به خودم مربوطه. اگه شما تو این مسائل دخالت نکنین براتون بهتره. شما حتی با سمی هم رابطه خاصی برقرار نکردین که من فکر کنم به خاطر سمی بوده که با بابا ازدواج کردین. گوش کن دختر، بابات خیلی اصرار داشت که با من ازدواج کنه. به دست و پام افتاده بود و دیوونه‌ام کرده بود. وگرنه من چه نیازی داشتم خودم رو تو این بدبختی بندازم؟ من داشتم راه از زندگیمو میکردم خوش و خورم. شما درست میگین. پس مسئولیتتون رو به جا بیارین. خدا رو شکر کنین که یه شوهر نجیب و درستکار نصیبتون شده. ولی دلیلی نمیبینم که بینمون مداخله کنین. من که خیال میکردم تو دختر آرومی هستی، ولی شما 2 خواهر داری نوبتی هنرتون رو نشون میدین. والا که خیلی جالبه. راستی یه چیزی یادم اومد. اینو بگو ببینم، خواهرت تصمیم داره به خونه برگرده یا نه؟ یا اینکه بابات باید اعلامیه گم شده ی خواهرتو همه جا پخش کنه؟ مطمئن باش که به اینجا نمیرسه. راستی یه چیزی خواستم بهت بگم، اون غذای مورد علاقت که برای بابات پخته بودی اصلا نمک نداشت. وقتی تو نبودی خودم یه خود نمک بهش اضافه کردم که از بی‌مزگی در بیاد. برای اطلاع بیشتر عرض کنم، بابا غذای کم نمک میخوره. پس با نمک ریختن لازم نبود خود شیرینی کنین که مثلا شما درست کردین، چون من بهشون اطلاع داده بودم. خدای توبه.
واقعا که هر دوشون زبون درازن. ولی این دختره اهل کاره. این برای قاسم مناسب تره. هم از خونه مراقبت میکنه هم از خودش. باید با قاسم حرف بزنم تا خیال اون کوچیکه رو از سرش بیرون کنه. قاسم باید با این یکی ازدواج کنه. بابا حالتون چطوره؟ من حالم کاملا خوبه. ولی تو چرا رنگ چهرت پریده؟ باز رژیم گرفتن رو شروع کردی؟ مشکل بچه‌های امروزی همینه. آره دیگه پسر من که الکی خوش هیکل نیست. امروز من دسر مورد علاقت رو درست کردم، اونم با دسته خودم. پسرم برو بیرون ببین خورشید از مغرب طلوع نکرده. راستی بابا من با کبیر جلسه داشتم. یه خورده آدم سختگیریه ولی با اون مقداری که بهش پیشنهاد دادم فکر کنم راضی بشه. اما تصمیمشو فردا اعلام میکنه. آها خوبه. حالا تو توانایی مدیریت شرکت دبیمون رو پیدا کردی. آره فقط رضایت شما مهمه. به علاوه دیگه دوست ندارم اینجا بمونم. دیگه دلم اینجا خوش نیست. منظورم اینه برای تجربه و تخصص باید خارج از کشور برم. بله من که اعتراضی ندارم ولی باید از مامانت هم اجازه بگیره. من هیچ اعتراضی ندارم، ولی قبل از رفتنش یه خواهشی دارم. چه خواهشی ازش داری؟ روحام میدونه. به به این چه موضوعیه که بین مادر و پسر جریان داره؟ مامان من حاضرم با فضه ازدواج کنم. ولی یه خورده به زمان نیاز دارم. من نمیتونم فوراً باش ازدواج کنم. فکر کنم فضم به زمان نیاز داره. ببینم در این مورد تو با فضم حرف زدی؟ آره چند لحظه پیش حرف زدم. فعلا فقط ما نامزد میشیم. اینجوری هم شما به خواستتون میرسین هم ما فرصت پیدا میکنیم که هم دیگر خوب بشناسیم. خیلی ممنونم پسرم، تو حرف منو زمین ننداختی. شنیدین که پسرتون چی گفت؟ آره هم شنیدم و هم خوشحالی شما رو میبینم. خوشحالی من؟ یعنی شما خوشحال نیستین؟ شما نمیخواین که زندگی پسرتون سر و سامون بگیره؟ من خیلی وقت بود که منتظر چنین روزی بودم و شما میخواین که من خوشحال نباشم؟ من همین الان به فضه و عروش زنگ میزنم. ما همین فردا نامزدشون میکنیم. به سختی راضی شده، نمیخوام پشیمون بشه. داداش اینو هم همراهش بذارین. بفرمایید. ببخشید آقا کارتم خراب شده. لطفاً با پول نقد پرداخت کنین. اما من پول نقد همرام نیست. به این خریدام خیلی نیاز دارم. معذرت میخوام آقا، اونور خیابون یه بانکه، از اونجا پول بگیرین. باشه پس شما تا رسید آماده میکنیم، من الان میام. باشه.
هر چی داری رد کن بیاد. زود باش. ازم چی میخوای؟ زود باش. باشه آرومتر پسر، آرومتر. عجله کن. زود باش. عجله کن. از چی داری حرف میزنی؟ همون پولی که از زابر بانک گرفتی. بگیر. زود باش. بدو. بگیر. گوشتم بده یلا. گوشتو بده. زود باش. دارم بجام. میدم. آرومتر. ساعتتم بده. دیگه. باشه دارم میدم. زود باش. دارم میدم. چی کار نمی‌کنی؟ بدش من. گفتم که تمام وسایلمو میدم. قاسم چی کار کردی؟ قاسم فرار کن. بپر بالا قاسم. بجام. بجام. هی وایسا سب کن. خیلی خون ازش رفته. بیا پسرم غذا میخوره. بگیرش. آقا این تلفنشه، داره زنگ میخوره. بابا شما کجایین؟ دیر وقت شده. راستی موقع اومدن یه چیزی برای ببین خانم، من مأمور پلیس هستم. مأمور پلیس؟ این شماره بابای منه مگه نه؟ آره درسته، این شماره باباتونه، ولی لطفاً خیلی آروم به حرف من گوش کنید. راستش برای باباتون یه اتفاقی افتاده. وا مومنه؟ چت شده؟ چی کار میکنی؟ با کی حرف میزدی؟ مومنه بابا چی شده؟ کی تماس گرفته؟ الو؟ ببینین خانم، من داشتم براتون توضیح میدادم که برای باباتون یه اتفاقی افتاده. اون زخمی شده، خون زیادی ازش رفته و متاسفانه جونشو از دست داده. چی؟ ما الان اونو منتقل کردیم بیمارستان. شما میتونین برای تحویل جنازه به بیمارستان بیاین. آره خداحافظ. فیلمای اون دوربینا رو میخوام. بگیر. وای خدایا، شوهر منو ببین چرا اینجا درست کشیده. ابرار من رفت، خدایا شوهرم رفت. زیبا قبران منو تنها گذاشت رفت. حالا دیگه زیر سایه کی زنده بمونم؟ زندگیم نابود شد، من بیوه شدم زیبا. به چه زخمی زندگیمو ساختم. الان همه آرامشم از بین رفت. حالا باید چی کار کنم؟ فهیم صبر داشته باش. الان با گریه کردن داداش ابرار دوباره بر نمیگرده.
قبول کنین جزئی از تقدیرش بوده. چی داری میگی زیبا؟ من نمیفهمم. میخوای شوهرم و دستی زیر خاک دفن کنین؟ تقصیر آقا ابرار چی بود؟ چرا میخواستن بکشنش؟ خدایا دخترای جوونی توی خونه، بچه کوچیک، الان کی از همون مراقبت میکنه؟ این که حالا ما چی کار کنیم؟ کی از همون مراقبت کنه؟ اصلا معلوم نیست تو تقدیر این بچه چی نوشته شده. اول مامانش رفت، حالا هم باباش. خداوند بهش رحم کنه، ولی مسئولیت بچه یتیم گرفتن خیلی سخته. مؤمنه که اینجا حضور داره ولی انگار خبری از عابده نیست. نتونست با ازدواج دوم داداش ابرار کنار بیاد. درسته، ولی با این وجود ظلم به اون خانواده بیچاره شد که تازه عروسش بیوه شده. یه جوری گریه زاری میکنه هر کی ندونه فکر میکنه چند سال زنش بوده. میشنوه. مؤمنه دخترم، تو الان دیگه باید شجاع باشی. در واقع تو بزرگ این خونه ای. بالاخره که یه روز همه میمیرن، ولی یکی نوبتش زودتر میرسه. هرچی رضای خدا باشه دخترم. فقط شجاع باش. برای بابام قبر گرفتی؟ گرفتیم دخترم، ولی اینو به هم بگو که منتظر کسی هستین که بخواد بیاد یا کسی مونده که خبرش کنی؟ نه، منتظر هیچ کس نیستم. به مردم اطلاع بدین که تشییع جنازه به موقع انجام بشه. باشه، خیلی خوب. قاسم ببین چی شده. قاسم ببین آقا راست پیشم رفت. من که باورم نمیشه خاله. آخه شوهر خاله با کسی دشمنی نداشت، پس کی اونو کشته؟ خیلی ناراحت شدم خاله. این دوست و ولگردای خیابونی هیچ ایمانی ندارن قاسم. اینو خونواده ندارن، دشمن جانیان. خداوند یه لحظه هم به اونی رحم نمیکنه که جون شوهرمو از هم گرفت. خداوند زندگی و مرگشو بهش حرام میکنه انشالله. ببین قاسم، انشالله مثل سگ بمیره اونی که با شوهرم این کارو کرده. خدایا تو جونشو بگیر، الان جونشو بگیر. بس کن خاله، دهنتو باز کردی ای پشت سر هم نفرین میکنی. مردم چی میگن؟ این حرفای مردم برن به درک. شوهرم از پیشم رفته، من آدکشم گریه نکنم. خدا لعنت کنه اونی که ما رو به این حال روز انداخته. بچه کوچیکش. وای دخترای جوونشو فیل کرده. پلیسا رو کی خبر کرده؟ پلیسو کی خبر کرده؟ خب معلومه یه حادثه بزرگ اتفاق افتاده. خب میان بازجویی میکنن چرا اینو به قتل رسوندن. اینطوری که خیلی طول میکشه خاله. من باید برم، تو مراقب خودت باش. ببین هرچی میخواسته بشه شده و تقدیر رو نمیشه عوض کرد. ولی قاسم تو چرا میری؟ من یه کار مهمی دارم، بعدم بهت سر باشه قاسم زود برگرد. فهیمه، زیبا، پلیس اومده. دارن تو اهل محل از همه تحقیق میکنن، از تو هم سوال و پرسجو میکنن. پس خیلی واضح بهشون بگو اگه به کسی شک داری. در ضمن اینو هم گفتن که نتیجه دوربینای مداربسته تا 1-2 روز دیگه میاد. اون وقت میفهمیم کدوم عوضی یا قبرا رو به قتل رسوند. خدا لعنتش کنه اون قاتل. حالا به
ببین زندگی بهش حرام میشه، مثل یه سگ میمیره. شما به کسی شک دارین؟ شک نداری. اگه به کسی شک دارین واضح بگیم، به تحقیقات ما کمک میکنه. وایسا جان. این آقا این شما مردی که به می‌شناسید؟ قتل رسیده شما چطور؟ باهاش اگه نسبت خاصی داری؟ شوهر خالم بود. خالم هم همین چند وقت پیش باهاش ازدواج کرد. من اولین باره که دیدنشون اومدم. یه دقیقه. اینو بگین که خالتون با رضایت خودش ازدواج کرده یا اینکه کاملا با رضایت خودش بوده. ولی من هدفتون از این سوالا رو نفهمیدم آقا. خب معلومه قضیه یه دزدی بوده دیگه. بیچاره شوهر خالم عمرش همینقدر بوده دیگه، زندگیش کوتاه بوده. میتونی به من توضیح بدی قضیه دزدی چطور بوده؟ اول بگو کجا زندگی میکنی؟ همینجا زندگی میکنم. خب خونت کجاست؟ من همینجا تو خود حیدرآباد زندگی میکنم. آره. پس یعنی شما از بستگان نزدیک مقتولین. آره آقا. شما باید همراه ما تشریف بیارین کلانتری. برای تکمیل یه سری مدارک باید ازتون بازجویی کنیم. خب راستش من الان باید برم، کار مهمی دارم. بعدش برمیگردم خدمتتون. به نظر میرسه که از فوت شوهر خالت اصلا ناراحت نیستی. خیلی ناراحتم. من خالمو خیلی دوست دارم. اون از بچگی منو بزرگ کرده. پس هرچی شما بگی. آره. پس من میرم که به مؤمنم خبر بدم. باشه. مؤمنه پلیسا برای تحقیق اومدن دخترم. میخوان از تو هم سوال و پرسجو کنن. بده سمیا بده به من. شما به کسی شک دارین؟ نه. بابا با هیچ کسی دشمنی نداشت. ولی این به این معنا نیست که نمیتونین قاتلشو دستگیر کنین. اگه شما بخواین حتما میتونین. شما نگران نباشین. انشالله خیلی زود قاتلشو دستگیر میکنیم. اگه شما هم چیزی فهمیدین حتما بهمون اطلاع بدین. مراقب خودتون باشین. بریم تیمو جمع کن. یه لحظه این بچه رو بگیرم. مؤمنه دخترم، من خیلی وقته که دارم میگم وقت بردن جنازه است. تو به هر کی که میخوای خبر بدی خبر بده. داداش ابرار خیلی آدم خوبی بود. تمام مشکلاتی که داشت تو همین دنیا موند. من اینو نمیخوام که روحش اذیت بشه. تو هم آرامش پیدا میکنی. خاله من به عابده خیلی زنگ زدم اما اون گوشیشو جواب نمیده. دیگه کسی رو ندارم بهش خبر بدم. اون دوست بابات بهش نمیگی؟ باید بهشون اطلاع بدی. این دیگه وظیفه توه. دیگه خودشون خوب و بد و تشخیص میدن. ولی من شماره تلفن عمو عرفانو ندارم. میتونم به روحام زنگ بزنم، شاید اون بتونه بیاد. باشه دخترم، پس تو وظیفتو انجام بده. یه وقت کسی ازمون گله و شکایتی نکنه. بهشون زنگ بزن و ببین دقیقاً کی میان. بعد بهم خبر بده. درست نیست که اونا چیزی ندونن. اگه بفهمن که داداش ابرار فوت شده و بهشون نگفتیم ناراحت میشن. تو بهشون خبر بده. بس کن فهیم، بس کن.
آخر خودتو هلاک میکنی. اینقدر گریه نکن. این مدلی رو دوست دارم، خوشگل شده. عمه، گوشی روحام داره زنگ میخوره، لطفاً جواب بدین، شاید تماس مهمی باشه. الو روحام، من مومنه هستم. من باید با عمو عرفان حرف بزنم، یه کار مهم باش دارم. تو چیزی به اسم شرم و حیا میشناسی یا نه؟ آخه تو چی ازمون میخوای؟ برای اینکه روحام و فزه نامزد نشن میخوای که عرفان مانع بشه؟ اون پدر و مادرت باید از این خجالت بکشن که همچین بچه‌ای مثل تو رو به دنیا آوردن. خاله لطفاً به مامان و بابام چیزی نگی. دیگه بابای من تو این دنیا نیست. فقط میخواستم همین خبر رو به عمو عرفان بدم. دیگه کسی نمیاد. بگین بیان جنازه بابا رو ببرم. چی شده؟ نتونستی با عمو عرفانت حرف بزنی؟ تو بهشون چیزی نگفتی؟ اصلا تونستی باشون حرف بزنی؟ برای هیچ کدوم از اونا فرقی نمیکنه که کی اینجا مرده. تا حالا همچین آدمای بی احساسی ها تو کل زندگیم ندیده بودم. صبور باش دخترم. چی شدم؟ چیزی نیست. لطفاً از این موضوع چیزی به روحام نگو. نمیدونم چه کسی به اون دختری گفته که امروز قرار تو با روحام نامزد بشی. برای همین میخواست با عرفان حرف بزنه، اونم با گوشی روحام. اگه چیزی به اسم غرور تو وجود این دختره باشه دیگه نباید با اینجا تماس بگیره. خب شما شماره‌شو بلاک کنین. حتی هر چی شماره از نزدیکای اون دخترم هست بلاک کنین. الان بلاک میکنم. واقعا تو خیلی باهوشی. خب معلومه برای زندگی کردن با پسر پیچیدتون باید از عقل و هوشم استفاده کنم. اینکه شما دوتا با هم دیگه خوشحال باشین بیشتر از این دیگه چیزی نمیخوام. من گوشیمو اینجا گذاشته بودم، کسی ندیده. آره، انگار گوشیت همینجا بود و فزه پیداش کردش. میبینی؟ اگه من به جای فزه بودم حتما همه پیاماتو چک میکردم. اما این چه حرفیه که میزنین؟ جای من تو قلب روحامه. پس دیگه لطفاً منو با دخترایی تو گوشیش مقایسه نکنین. اون که مشخصه تو با هیچ کی قابل مقایسه نیستی. مگه نه؟ درست نمیگم روحام؟ نمیدونم. چقدر دیگه طول میکشه؟ دیگه کافیه. نوجی زیبا، وقتش جلسه رو ببریم. باشه ببرینش. بیاین جلو، بیاین. کجا داری میبرینش؟ یا آقا ابرار دارن کجا میبرن؟ بلندش کنید، بلند کنید. شوهر منو دارین کجا میبرین؟ چرا اینا رو بگی؟ شوهرمو دارن کجا میبرن؟
सजना वे हारा दिल सजना वे हारा दिल सजना वे सजना